آرامگاه خیام در نیشابور اثر هوشنگ سیحون یکی از ساختمان‌های با ارزش معماری معاصر ایران است. در این ویدیو میخوام به مفاهیم بنیادی که سیحون مد نظرش بود در طراحی این آرامگاه بهش بپردازم. امیر بانی‌مصر هستم، دانش آموخته و نویسنده معماری. این مبحثی که میخوام امروز ارائه بدم به 4 بخش تقسیم میشه. بخش اول مربوط به خود تاریخچه آرامگاه، بخش دوم مربوط به دست‌نوشته‌های سیحونی است که در مورد این آرامگاه نوشته و مختصری در مورد زندگی ایشون، و بخش سوم مربوط به خود طرح آرامگاه از نظر فیزیکی و از نظر مفهومی، و بخش چهارم هم در حقیقت میشه گفت که به تأثیری که سیحون در نسل بعد از خودش گذاشت. آرامگاه خیام، قدیمی ترین عکسایی که از آرامگاه خیام موجوده یک بقعه، یک مزار یا یک ساختمان بسیار محقری رو نشون میده در کنار امامزاده محروق. در سال 1313 همزمان با هزاره فردوسی، به خاطر اینکه جهانگردان قرار بود از اینجا هم بازدیدی بکنن، یک مونومان بسیار ساده توسط کریم طاهرزاده بهزاد طراحی میشه و همون زمان پیش بینی کرده بودن که همونطور که بهتون گفتم این آرامگاه بسیار مورد توجه مستشرقین قرار گرفتن و در نتیجه اواخر دهه 30 که قرار شد یک طرح جدید اینجا طراحی بشه، این مونومان قدیمی رو به میدون خیام در داخل شهر نیشابور منتقل کردن و امروز هم همونجاست. دست‌نوشته‌های سیحون یکی از با ارزش ترین اسناد معماری معاصر ایرانه. من قبل از اینکه به این دست‌نوشته‌ها بپردازم یه مختصری در مورد زندگی نامه خود سیحون بهش بپردازم. سیحون سال 1299 در تهران متولد شد. 1319 میشه گفت وارد دانشگاه معماری دانشکده هنرهای زیبای دانشگاه تهران شد و سال 23 فارغ التحصیل شد. 1324 برنده اول مسابقه آرامگاه بوعلی بود. همون زمان کارفرمای پروژه که انجمن آثار ملی بود، به خاطر نبود بودجه برای ساخت این، سیحون برای ادامه تحصیل به پاریس رفت و در مدرسه هنرهای زیبای پاریس هم تا سال 1328 درس خوند و همون زمان به ایران برگشت و ادامه در حقیقت همون زمان هم باعث شد که پروژه را بسازه، پروژه آرامگاه بوعلی. بین سالهای 1341 و 1347 هم رئیس دانشکده بود و سال 1393 هم در ونکوور کانادا فوت کرد که من مفصل به زندگی نامه و کارهای سیحون در آینده خواهم پرداخت. دست‌نوشته‌های سیحون اولین بار در 2010 همزمان با یک یادواری که برای ایشون در امریکا گرفته شده بود توسط یک ناشر به صورت محدود، اون چیزی که من پیدا کردم به صورت یک کتابچه خیلی کوچیکی که زیراکس بود در اصل، تهیه شده بود. همون زمان ارائه شد تو اون یادواره که برای سیحون گرفته شده بودن و ظاهرا خیلی هم خوب فروش رفته بود. همون ناشر دوباره این دست‌نوشته رو چاپ کردن و اون هم باز مورد استقبال قرار گرفت و بعد از این من متوجه این در حقیقت دست‌نوشته‌ها شدم و دوست داشتم یه دونه برای آرشیو شخصی خودم تهیه کنم که با جستجو به جایی نرسیدم. پیام فرستادم به دختر ایشون که این دست‌نوشته‌ها پیش ایشون بودن، مریم سیحون، و توضیح دادم که این دست‌نوشته‌ها چقدر ارزشمند هستن و ایشون هم گفتن که خود سیحون هم برای این عقیده بود که این دست‌نوشته‌ها باید بیاد برای نسل جوان به حال با اندیشه ایشون آشنا شن و به من توضیح دادن که با ناشر در حال تماس هستن و با هم صحبت میکنن که در نهایت اینا رو بتونن به صورت دیجیتال و رایگان در اختیار همه قرار بدن، که من خیلی خوشحال شدم و همون زمان یادم در صفحه اینستاگرام خودم هم این خبر را بازداشت کردم و همه با هم خوشحال شدیم. یعنی حقیقتا یک کار بسیار به نظرم ارزشمندی بود. منتها بعد از یه مدتی که طولانی من دوباره با ایشون تماس گرفتم و جوابی نگرفتم و تا همین لحظه هم من ندیدم جایی این دست‌نوشته‌ها چاپ شده باشه یا در حقیقت به صورت دیجیتالی هم حتی پخش شده باشه. دوستانی که با دختر ایشون در حقیقت در ارتباط هستن یا در تماس هستن و حال این مورد رو متذکر شدن که این دست‌نوشته ارزشمنده و هرچی این مباحث بیاد در جامعه، میشه گفت یک نوع شور و شوقی برای فهم کارهای سیحون به نظر من دوباره شکل خواهد گرفت. ولی کارهایشون خب ارزش ماندگاری خاصی خودشون هم دارن.
اون چیزی که در مورد دستنوشته ها من دیدم، دستنوشته مربوط به آرامگاه هاست. خود خیام در 5 صفحه نوشته شده که با توضیحات خود سیحون و کروکی هایی که از این ساختمون انجام داده، میشه گفت این دستنوشته ها رو ارزشمند کرده. من یه توضیح مختصری در مورد این دستنوشته ها بدم. تا اونجایی که من متوجه شدم در مورد فقط مقبره هاست، بین 40 تا 50 صفحه هم باید بیشتر نباشه. مقبره همونطور که بهتون گفتم، مقبره خیام در 5 صفحه، بوعلی در 2 صفحه، فردوسی که سیحون بازسازی کردیم مجموعه رو در 3 صفحه و 1 صفحه هم زندگی نامه سیحون. اطلاعی ندارم که این در مورد خیام یا کمال الملک یا حتی عطار که سیحون به حال اونجا رو بازسازی کرده در مورد اونها هست یا نیست، ولی میدونم در نهایت در مورد مقبره هاست. ولی اون خب امیدوارم که در آینده ما بتونیم این دستنوشته ها رو ببینیم و بیشتر استفاده کنیم. طبق دستنوشته های خود سیحون و کروکی هایی که کشیده، من یه توضیح فیزیکی در مورد این آرامگاه میدم. آرامگاه در باغ امامزاده محروق در حقیقت قرار داشت. طرح قدیمی چسبیده به بقعه یا مزار امامزاده محروق بود که همونطور که بهتون گفتم یک بقعه بسیار حقیری بود که سیحون برای اینکه بتونه، تو اونجا فضای برای طراحی حجم جدید نیست، این قبر رو منتقل میکنن. محور اصلی این باغ یک محور فرعی دیگه رو طراحی میکنن و در نهایت تمام ساختمان های جدید و خود این مونومان رو در این محور فرعی قرار میدن. طبق دستنوشته های و کروکی های که خود سیحون کشیدن، این عوامل مختلفی رو توش نشون داده، از جمله فضاهای جنبی که شامل کتابخونه، گلخونه و مهمانسرا میشه که اونا هم موازی با همین محور فرعی طراحی کرده. سازه فولادی بود که قرار بود روش آلومینیوم بکشند، ولی در نهایت به این نتیجه رسیدن که احتمالاً این ترکیب آلومینیوم و آهن واکشن شیمیایی بده و در نهایت منصرف شدن و با بتون و کاشی‌های معرق این سطح رو پوشوندن. پلان به 10 بخش تقسیم میشه، یه پلان دایره است و فاصله بین پایه ها 5 متره. ارتفاع خود حجم از سطح زمین هم 22 متره. در کنار حجم اصلی یک تعداد سنگ های به صورت مثلثی که ترکیبی از آبنما هم هست طراحی شده که سیحون نظرش بر اینه که اینا اشاره به خیمه دارن، چون پدر خیام خیمه دوز بود و 7 خیمه را اینجا در حقیقت بازسازی کرده به صورت نمادین که اشاره به 7 آسمون هم باشه. فضاهای جنبی که همونطور که بهتون گفتم شامل کتابخونه، گلخونه و مهمانسرا میشه که اونا رو سیحون برعکس نگاه کلاسیکی که به طراحی مقبره اصلی داشت، اینا رو به صورت خیلی مدرن با نماهای بسیار انتزاعی طراحی کرده. این آرامگاه 1341 میشه گفت تموم شد و 12 فروردین 1142 هم به صورت رسمی افتتاح شد. یک نکاتی رو من در مورد خود طراحی آرامگاه توضیح بدم و نگاهی که سیحون در اینجا داشت و بریم سراغ مباحث بعدی که میخوام توضیح بدم که چه عناصری رو سیحون در اینجا دیده. قبل از فردی معماری به نام اتین لویی بوله در فرانسه که معمار قرن 18 بود، نظر به این بود که ما 2 نوع نگاه به آرامگاه داریم. یک نگاه سنتی که آرامگاه رو در حقیقت مونومانی میدونه که بازتابی از شخصیت اون فردی که اونجا دفن شده رو باید نشون بده، ولی نگاه مدرن اینی که لزومی نداره ما یک حجمی یا برای یک رویدادی یک فردی طراحی میکنیم انعکاسی از شخصیت اون باشه. و میشه گفت بوله مرز بین نگاه سنتی و نگاه مدرنه. ولی در مدرسه هنرهای زیبای پاریس که سیحون همونجا در حقیقت درس میخوند، این نگاه سنتی و کلاسیک بود که
آرامگاه یا یک مونومان برای یک رویداد باید انعکاسی از اون واقعه یا اون شخصیت داشته باشه. و در طرح بوله که خودش برای آرامگاه خیالی نیوتن طراحی کرد، یک حجم کره‌ای گذاشت و گفت که این کره ارجاع به علمه، نه به شخصیت خود نیوتن. ولی ما در طراحی آرامگاه خیام میبینیم که سیحون عوامل مختلفی رو طراحی میکنه که به شخصیت خود خیام ارجاع داره. بس در نتیجه میشه گفت که نگاه و روایت سیحون اینجا یک نگاه و روایت سنتی است. سیحون بحثش اینه که من 3 نوع یا 3 گونه نگاه کردم به این حجم، اون هم بر اساس شخصیت خود خیامه. خیام سیحون برگی نگیده است که خیام ریاضیدان، منجمه و شاعره. من باید 3 شخصیت خیام رو در اینجا نشون بدم. ولی قبل از این توضیح میگی که در کتاب 4 مقاله نظامی عروضی سمرقندی یه مطلبی از یا نقل قولی از سیحون مطرح شده و از خیام مطرح شده و خیام اونجا گفته که مزار من یا قبر من جایی طراحی بشه که باد شمالی باد بهاری شمالی دست بوزه و این گلها و برگ‌های درختان رو قبر من بریزه. سیحون این ایده رو گرفته و نظرش بر اینه که خیام خودش بر این عقیده است که حجمی که می‌خوایم براش طراحی کنیم یا مزاری که می‌خوایم براش طراحی کنیم باید بسته نباشه، باید یک فضای باز باشه، یعنی حجم بازی باشه. این نکته اول. و در نکته اون 3 بخش دیگه که مربوط به شخصیت خود خیامه، همونطور که بهتون گفتم خیام ریاضیدان و خیام منجم و خیام شاعر، سیحون سعی کرد اینا رو تو احجامش ببینه. اولین مورد خیام ریاضیدانه. پلان دایره رو سیحون به 10 بخش تقسیم کرده و در این 10 بخش اشاره به عدد 10. سیحون نظرش اینه که 10 پایه ریاضیاته و اولین عدد 2 رقمی است که در ریاضیات ما داریم به اسم در حقیقت میشه گفت 10 و همین 10 رو مبنا قرار داده و از پلان که همینطوری بهتون گفتم به 10 تقسیم شده و هر پایه 2 بال یا 2 تیغه ارتفاع میگیرن که در نهایت این حجم رو تشکیل میدن. توضیحی که من اینجا باید بدم خدمتتون اینه که عدد 10 پایه ریاضیات یونانیه که در مدرسه هنرهای زیبای پاریس هم بود و سیحون هم اونجا آموزش دیده. البته در تاریخ ریاضیات هست که بعد از هخامنشیان ایرانیان باستان با عدد 10 آشنا بودن به عنوان پایه ریاضیات، ولی بین النهرین و ایران باستان مبنای عددی 60 بود و خود دایره 360 درجه مضربی از 60. یعنی در نهایت اگر سیحون بین النهرینی به موضوع نگاه میکرد به نظر میرسید باید 60 رو پایه قرار میداد، چون 60 دایره 360 درجه رو به 60 تقسیم کنیم خیلی راحت تره تا عدد 10. عدد 10 میشه گفت که بدترین تقسیمی است که میشه دایره رو به اون انجام داد و از اون زاویه که سیحون به آموزه های مدرسه بوزار پایبند بود این عدد 10 رو به عنوان پایه قرار داده. این یالها یا این تیغه ها از زمین که ارتفاع میگیرن در نهایت در آخرین نقطه یا در اون سقف آرامگاه یک ستاره تشکیل میدن که اشاره به منجم بودن خیامه و همین تیغه ها وقتی ارتفاع میگیرن یک لوزی های توپری رو شکل میدن که اینجا سیحون اشعار خیام و در حقیقت میشه گفت منتخبی از شعرهای خیام رو اینجا نوشته و منظورش هم اینی که اینا بحث هم این نیست که افراد بیان اینا رو بخونن و طوری این خطوط به هم در حقیقت پیچیدن که خوندنش هم خیلی سخته، ولی نظر ایشون بر اینه که اینا رو بیشتر به صورت تزیین دارم میبینم و چندین تو مصاحبهش هم این نکته رو تاکید کرده که مد نظر من خوندن این شعرها نیست، مد نظر من ایناست که اینا یک تزیینی است که ارجاع بده به این که خیام به حال شاعره. بخش آخر این مبحث مربوط به تأثیری که آرامگاه سیحون به خصوص روایتگری سیحون در شاگردای خودش یا دیگر آرشیتکتای دهه 50 گذاشت. نگاه سیحون در این مقبره همونطور که بهتون گفتم یک نگاه کلاسیکه، منتها حجم ساخت یک امر مدرنیه. همین
عوامل مختلف که شکل داد آرامگاه خیام رو، ما در انعکاسش رو در شهیاد آریامهر میبینیم که حالا شده برج آزادی. در اینجا حسین امانت طراح این مونومان یک ارجای روایتگری، همان کاری که سیهون در مقبره خیام انجام داد به ایران باستان و ایران اسلامی انجام داده. زیر نشان دهنده طاق ساسانی است، بالا طاق دوره اسلامی و در نهایت اون بینابین این دوتا یک نوع کاربندی ها، یک نوع خطوطی هستن که انعکاس طاق ساسانی رو به اسلامی نشون میده. پس در نتیجه روایتگری که سیهون در طراحی مقبره خیام انجام داد در خیلی از کارهای دیگران هم نمونهشو میبینیم که من تو مفصل به این مباحث خواهم پرداخت و به خصوص به شهیاد آریامهر و عوامل و اندیشه هایی که در اینجا به کار رفته. سپاسگزارم که توجه کردی. هدف از این ویدیوها در حقیقت نگاه دوباره به معماری معاصر ایران به خصوص دوره پهلویه. اگر نظری نقدی هست خیلی خوشحال میشم با من در میون بذارید، به خصوص با نوشتن کامنت زیر همین ویدیو، یا اگر خیلی مفصله میتونید ایمیل کنید. ایمیل من در اول همین یوتیوب هست. خوشحال خواهم شد که این ویدیوها را با افرادی که علاقه‌مند هستند و دوست دارن این مباحث رو باشون به اشتراک بگذارید تا اینا هم در حقیقت دیده شن و استفاده کنن. و حرفی نمیمونه به جز خداحافظی و میبینمتون در ویدیو بعدی. بدرود.